با سلام، در ادامه مباحث آموزش یادگیری ماشین میرسیم به قسمت سوم از فصل رگرسیون لوجستیک. تو این قسمت در مورد دسته‌بندی با چند دسته صحبت میکنیم. تا الان ما هر مثالی میزدیم برای کلاس بندی یا دسته‌بندی مثالهای دو-دویی بودن، یعنی مثلا هرزنامه بودن ایمیل یا نبودن، بدخیم بودن غده سرطانی یا نبودن و غیره. اما در عمل ما میتونیم دسته‌های بیشتری داشته باشیم. مثل همون مثال ایمیل میتونیم بگیم میشه ایمیل ها رو تقسیم کرد به ایمیل های کاری، خانوادگی و سرگرمی. یا تو نمودارهای پزشکی فقط ما با بله و خیر، 0 و 1 سر کار نداریم. میتونیم تو نمودارهای پزشکی دنبال کلاس بندی کردن بر حسب سالم بودن، سرماخوردگی داشتن یا آنفولانزا داشتن بگردیم. یا در مورد هوا یا وضعیت هوا میتونیم به دنبال آفتابی، ابری، بارونی یا برفی بودن باشیم. حالا چطور کلاس بندی در این مسائل انجام میشه؟ به این صورت هست که یکی از روش‌های مهم و پرکاربرد در جدا کردن دسته ها از همدیگه روش یکی در برابر هم هست. فرض کنید ما 3 تا کلاس مختلف داریم، میخوایم اینا رو از هم تفکیک کنیم، کلاس 1، کلاس 2 و کلاس 3. روش یکی در برابر همه به این صورت کار میکنه که اولین کلاس رو که بخواد در نظر بگیره فقط خود اون کلاس رو در نظر میگیره و باقی کلاس ها رو کاری نداره که خودشون چند کلاسی هستن. بنابراین فقط کلاس 1 رو تفکیک میکنه. در مرحله بعدی فقط کلاس 2 رو میبینه و اون رو تفکیک میکنه و در مرحله و همینطور الی آخر. در مثال ما که 3 کلاس هست، در مرحله آخر هم فقط کلاس آخر در نظر میگیره در مقابل بقیه و در نهایت این 3 تا کلاس رو در کنار هم میذاره و کلاس بندی رو انجام میده. فصل بعدی ما در مورد تنظیم صحبت خواهیم کرد. با ما همراه باشید و تا فصل آینده ویدیوهای آموزشی موفق و پیروز باشید.